با سلام و عرض ادب به خدمت حضار و مهمانان عزیز. همچنین با سلام و عرض ادب به شهیدان راه آزادی و روزداری کردستان. شهیدان زنده اند، نور و امید راهند، آنها نمی‌میرند. تاریخ بشریت در طول هزارها همیشه با انقلاب به راهن آمیخته و خواهد بود. انقلاب نشان زنده بودن انسان است. ما برای زندگی همیشه باید در راه انقلاب باشیم و در واقع انقلاب همان زندگی است. همانجور که در کردستان ما میگوییم بر خودان ژیان. زمانی که در مورد مسائل مرتبط با ایران صحبت میکنیم حتما ما در مورد یک مسئله صحبت میکنیم و مسائل دارای توابع متفاوتی هستند. ما برای اینکه به این مسئله بپردازیم باید توابع را درک کنیم، بشناسیم و فهم درستی از آنها داشته باشیم. ما کشور ایران را اینگونه میشناسیم، کشوری که تاریخی نیست، ابدی ازلی نیست، بلکه یک کشوری است که در نتیجه استعمار کشورهای غربی تأسیس شده است. در واقع کشورهای غربی، کشورهای استعمارگر با ورود به مناطق خاورمیانه، آفریقا، کشورهای جهان را احداث کردند. بسیاری از این کشورها نتیجه استعمار بودند و نه بر پایه آگاهی ملی که در این مناطق وجود داشت. این کشورها وقتی که ساخته میشد اکثرا ملت‌های دیگری که در اینجا حضور داشتند، طوایفی که در اینجا حضور داشتند و یا همان اقوام و یا عشیره‌هایی که بودند نابود میشدند. اما در انتها ما مردم کردستان با گذر از این وضعیت به ملت شدگی رسیدیم و خود را به عنوان ملت به جهان اثبات کردیم. همانجور که در 4 کشور متفاوت ایران، عراق، ترکیه و سوریه حضور مداوم داریم، انقلاب میکنیم، میجنگیم، مبارزه میکنیم و این کشوری که بر پایه استعمار ساخته شد اسم آن را ایران گذاشتند. در واقع ما ایران را یک کشور جعلی و نه بر پایه واقعیت تاریخی مینامیم. اما این کشورهایی که ساخته میشد در پایه استعمار اکثرا کشورهایی بودند با خواسته ها و احساساتی وحشیانه و می شود گفت در تاریخ همچین چیزی وجود نداشته. در تاریخ بشریت کنترل در این وضعیتی که امروز در ایران وجود دارد نبوده است. سانسور در این وضعیتی که وجود دارد نبوده است. ولی الان ما شاهد همچین چیزی هستیم. یعنی به صورت کاملا وحشیانه مردم رو سرکوب میکنن، مردم رو سانسور میکنن، مردم رو مجبور به خود سانسوری میکنن، مردم رو مجبور میکنن از قوانین ضد بشری مانند حجاب، قوانین ضد انسانی که ملت‌ها رو اصلا تفکیک میکنه زندگی کنن. این وضعیت باعث میشود که مردم دست قیام بزنن و خوشبختانه این قصر شیشه‌ای که از ایران ساخته بودن در گورستان آیچی سقز در 2 سال گذشته شکسته شد با 4 شعار اصلی. شعار ژن آزادی، کرد تا دولت خود را نداشته باشد وضعیت همین است، اشغالگر ایرانی قاتل ژینای مایی و همینطور اینجا کردستان است، گورستان فاشیستان است. در واقع این 4 شعار بنیان آگاهی ملی کردستان شد. اگر به جنبش‌های کردستان نگاه بکنید اکثرا در مقاطعی ساخته می‌شوند که یک فرصتی برای یک جنبش به وجود آمده است. اما این جنبشی که الان وجود دارد این گونه نبود، بلکه از صفر شروع کرد. یعنی فرصتی نبود که این جنبش ابراز وجود، یعنی یک کشور دیگر بخواهد حمله بکند یا اینکه در گیروداری جنگ بزرگ جهانی باشد. این وضعیت که اتفاق افتاد در واقع با آگاهی ملی مردم کردستان همراه بود. این آگاهی ملی خود یکی از بزرگترین دستاوردهای این انقلاب است و می شود اینگونه تفسیرش کرد. در همین حین در از یک هفته تمام آن جغرافیایی را که ما مردم کردستان به عنوان شرق کردستان میشناسیم در هم نوشید و خوشبختانه و در کمال دلخوشی ما مردمی که از بلوچستان بودند، مردم بلوچستان، مردم اهواز، مردم آذربایجان، مردم کاسپیان و مردم ترکمن صحرا و حاشیه‌های مرکز ایران
از این جنبش حمایت کرد و این برای ما جای دلخوشی و دلگرمی بود، برای ما خوشگرمی بود و توانستیم در بین این مردم برای خود یک همپیمانان، دوستان و همکاران مفیدی پیدا کنیم که با همدیگه بتوانیم به یک نتیجه درستی از این انقلاب برسیم. متاسفانه احزاب و رهبران سیاسی یک سری مشکلات اساسی داشتند. این مشکلات باعث شد که مردم دلسر بشن از این وضعیت. نمونه مشخص آن عبدالله مقتدی بود که با همکاری سلطنت طلبها شروع کرد به کارهایی که مردم از آن ناامید بودند، مردم به آن دلبستگی نداشتند. در واقع سلطنت طلبها در داخل جامعه هیچ پشتیبانی نداشتند، اما این فشار رسانی که وجود داشت از طرف رسانه‌های ایرانی و فارسی زبان باعث شد که مردم بترسند از بازگشت یک فاشیست دیگر، همان گونه که شاه را خمینی اومد اگه الان دوباره انقلاب بکنن قرار دوباره آیا پهلوی برگرده؟ و این دلسردی باعث شد که مردم کمی به خانه‌های خود برگردند و این برگشت به خانه‌ها اکثرا در مقاطع بین احزاب سیاسی گاهن به عنوان شکست از او صحبت میشه، اما همان گونه که گفتم نه، این شکست نیست، بلکه این آگاهی ملی که شکل گرفت در میان این مردم، این شناختی که مردم بلوچستان از خود پیدا کردن، این شناختی که مردم کردستان از خود پیدا کردن، این شناختی که حتی در بین بعضی از فارسان میبینیم نسبت به مسئله کردها تغییر کردن، نگاه متفاوت‌تری دارن. این شناخت باعث دلگرمی میشود برای آینده و این برای ما قابل احترام است. همچنین دستاوردهای بیشتری هم که میتوانیم از آنها نام ببریم در حوزه‌های جنسیتی بود، در بین زنان، جامعه LGBTQ، جامعه حتی آتئیست‌ها که جنسیتی نیستند اما یک جامعه دینی هستند، آنها هم به نوعی خود را به این جنبش می‌آورند. شناختی که نسبت به خود پیدا کردند می‌توانند اعلام موجودیت کنند، می‌توانند اعلام حضور کنند. جامعه LGBTQ، جامعه آتئیست‌ها، جامعه انواع مردمی که تا به حال به حاشیه رانده شده بودند، اینها اعلام حضور کردند و این به نظر من یک نقطه امیدی نسبت به آینده که اینها می‌توانند در آینده حضور متفاوتی داشته باشند نسبت به علاقه. اما یک مشکل اساسی که از روز اول ما با آن درگیر بودیم، مشکل به حاشیه راندن رسانه‌های فارسی زبان و رسانه‌های ایرانی محور بود. آنها شعارهایی که در کردستان داده میشد نظیر این که کردستان گورستان فاشیستان است، یک جنبش آنتی فاشیستی که در کردستان وجود داشت، آنها را به حاشیه می‌راندند و سعی می‌کردند کردستان از به حاشیه رانده بشه، کردستان مرکز توجه‌های جهانی نشه و این برای من جای ناامیدی است که من می‌بینم در این کنفرانسی که در این 2 روزه برگزار شد از این مسئله صحبت نشد. از خواسته مردمی که در کف خیابان میگفتند کردستان تا دولت خود را نداشته باشد وضعیتش همین است، کردستان باید گورستان فاشیستان بشود، یعنی به جنبش آنتی فاشیست اصلا توجهی نشد در این 2 روزی که در اینجا صحبت شد. همچنین در این 2 روزی که در ما در اینجا بودیم اصلا نسبت به تحولات تکنولوژیکی که قرار است در آینده دنیا را جابجا کند، هوش مصنوعی که الان شده میلیاردها سرمایه برای خود جمع کرده است و می شود که یک نوع امپریالیسم جدید، کنترل جدید خواهد بود که در مقاطع اکادمیک از آن به مقوله انسان بی‌مصرف یاد می‌کنند. از این اصلا صحبت نشد. آیا ما می شود در مورد اینا صحبت نکنیم و یک آلترناتیو باشیم؟ فکر آلترناتیو باید آینده نگر باشد، نباید امروز باشد، نباید گذشته باشد. گذشته هر چه بود رفت، امروز هر چه بود هست، فردا هستیم، ما منتظر فردا هستیم. و در انتها پیشنهاد ما به عنوان جنبش استقلال طلبان کردستان این است که از تمام احزاب و جریان‌های سیاسی در کردستان و در بین ملت‌های تحت ستم دیگر، ملت‌های بلوچستان، کاسپیان، آذربایجان، ترکمنصحرا، عربستان و حتی خود ملت فارس
می‌خواهیم که راه حل را داخل ملی خود ببینند. ما نمی‌توانیم تمام مشکلات را به گردن دشمن بندازیم. در میان مردم کردستان هم ما خیلی مشکل داریم. یعنی نمی‌شود هر چی که اتفاق می‌افتد بگیم تقصیر جمهوری اسلامی بود یا حکومت ایران یا حکومت ترکیه بود. ما باید متحد باشیم. اتحاد ماست که می‌تواند نقطه برنده ما باشد. راه حل را اگه کردستانی محور ببینیم، اگه بلوچستانی محور ببینیم، باعث یک اتفاق جدید خواهد شد. باعث یک دگرگونی عظیم خواهد شد که می‌تواند دنیا را عوض کند. خیلی ممنون از وقتی که به من دادید و تشکر از شما. کل سوال